मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे معذرت میخوام. من میدونم اشتباه کردم، اما من بدون این دیگه هیچ راه حلی نداشتم. میتونم از جناب عالی بپرسم مگه چه مجبوریتی وجود داشت؟ من نمیتونم هر حرفی رو بهتون بگم. این چه کاریه انی؟ اشتباه کردی و به جای اینکه شرمنده باشی داری اینجوری رفتار میکنی؟ انی به همون بگو تو چرا طلاهاتو فروختی؟ این جواهراتمو دزدیده. من اینو به آسونی ول نمی‌کنم. من خودم باید اتاقشو بگردم. اگه تو دزدی نکردی پس گشتن اتاق چه مشکلی داره؟ کار خیلی خوبی کردی علی. آفرین، این لیاقتش همین بود. من الان به پلیس زنگ میزنم، اون خودش پیگیری میکنه. بسه، تمومش کن. چرا بس کنم؟ این دزدی کرده و باید بگه کجا قایمش کرده. وگر نباشه من پلیس رو صدا میزنم و اون خودش قضیه رو پیگیری میکنه. حسنا زیورالات شما رو نبرده. زیورالات شما رو من بردم. اما چرا انی؟ آخه چرا؟ مگه تو چه نیازی داشتی که بخوای جواهرات گرون قیمت منو بفروشی؟ آخه مشکل شما چیه مامان؟ شما همیشه نمیگفتین زیورالات شما همش مال منه؟ حالا اگه یه ذره‌شو فروختم پس چی شده هان؟ تمام کنین بازجوییو. من خیلی خوابم میاد، میرم که بخوابم. انی دیگه شورشو در آورده. رفتارش خیلی بد شده همه جان. من باهاش حرف میزنم. پس کی میخواین باهاش حرف بزنین همه جان؟ باهاش حرف بزنین قبل از اینکه خیلی دیر بشه. انی
حسنا دستمو ول من کن. میدونم هر اتفاقی افتاده اشتباه بوده. با گفتن این حرفا زخم دلم خوب نمیشه. من قبول دارم که تو زندگیت ناخواسته وارد شدم، اما تقصیر من چیه؟ حسنا من میدونم که رفتار همه خیلی بد بوده. برای همین من از طرفش ازت معذرت خواهی میکنم. واقعا معذرت میخوام. نه علی، من برای این خونه هر کاری کنم هیچ وقت اون احترام بهم داده نمیشه که همسر مورد پسندت میتونست داشته باشه. رفتن من از اینجا بهترین راهه. تو هیچ جا نمیری. چرا نرم؟ شما که به من اعتماد نداری مگه نه؟ علی من از این ناراحت نیستم که عمه با همون کارو کرد. من فقط از این ناراحتم که به خاطر اون آدمی که اینجا زندگی میکنم اون اصلا بهم اعتماد نداره. آره من مقصرم. اشتباه از من بوده چون عمه‌مو مثل مادرم دوست دارم. نمیتونم بر علیه اون حرفی بشنوم. اشتباه از من بوده. لطفاً منو ببخش. من واقعا ازت معذرت میخوام. معذرت نخواه. لطفاً فقط بذارید من از اینجا برم. لطفاً. نه حسنا، من بهت نیاز دارم. حتی تو هم به من نیاز داری. لطفاً منو تنها نذار. خواهش میکنم. الو، چطوری تمنا؟ من خوبم، تو چطوری؟ منم کاملا خوبم. در واقع خیلی خوشحالم. آره میدونم، با هریبا حرف زده بودم. نیازی نیست به پوز بدی. هی بابا، تو که به دل گرفتی عزیز من. من خیلی واسط ناراحتم. هرچی که برات اتفاق افتاده من واقعا براش متاسفم. من مطمئنم رافع، تو فقط واسه ابراز تأسف زنگ نزدی. نه، من واسه گفتن این بهت زنگ زدم که شرکت میدیای جهانی تو رو از شرکتش بیرون کرده. آره میدونم و میدونم هم کار کیه. پس قطعا میدونی که اونا همه قراردادای آیندت هم لغو کردن، نه؟ چی؟ اما این چطور ممکنه؟ فعلا که ممکن شده. منم فکر کردم بهت خبر بدم. شاید بتونی یه کاری بکنی. این ممکن نیست. من باهاشون قرارداد بستم، مسخره بازی که نیست. تمنا، تو خودتو مسخره کردی فقط به خاطر اون علی. من که فکر میکنم اون داره ازت انتقام میگیره. من نمیفهمم، در واقع انتقامو تو باید بگیری. اون تو رو نابود میکنه تمنا. علی هیچ وقت این کارو نمیکنه. تو دروغ میگی. ای بابا، میبینم که هنوزم خاطرشو میخوای. به هر حال من فکر کردم این خبر رو بهت بدم. از این به بعدش صلاح خودته دیگه. خب دیگه من عجله دارم، یه قرار شام دارم با عریبا جان. مراقب خودت باش. خداحافظ. حسنا لطفاً یه چیزی بخور. من گرسنه نیستم. با غذا که نمیشه قهر کرد. با اونی که باید قهر باشی الان درست روبروت نشسته. من میدونم نباید رو دست بلند میکردم حسنا. اما خیلی متاسفم که پیش اومد. من ازت شکایتی ندارم. مشکل همینجاست که شکایت نکردی. باید شکایت میکردی. با چه حقی؟ تو همسر منی، تو عقد منی. یادت که نرفته حسنا. این عقد و همسر که میگی
معنی این کلمات رو اصلا میدونی؟ این پیوند دو انسان نه، بلکه پیوند دو روحه. این خطبه عقدی که خونده میشه خیلی قویه، اما تو هیچ وقت درکش نکردی. آسنا من میفهمم که چقدر ناراحت شدی، اما لطفا منو ببخش. من واقعا معذرت میخوام. لطفا منو ببخش. من از این به بعدم چی کاری نمی کنم. هیچ وقت. من معذرت میخوام. لطفا. باشه بخشیدمت. الان درست شد. خب دیگه غذا بخوریم. من خیلی گشتم. من واقعا گرسنم نیست. تو اینجوری قبول نمی کنی. ببین اگه تو غذا نخوری منم نمیخورم. حالا نوبت توه. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. هنی؟ چی شده مامان؟ میتونم بپرسم دیشب اون چه کاری بود کردی؟ چه کاری؟ تو خیلی خوب میدونی من در مورد چی حرف میزنم. اوه، من چند بار بهتون توضیح دادم. شما چرا هر بار یه چیزو میخواین براتون توضیح بدم؟ انی اون توضیحاتی که تو دادی اصلاً کافی نیست. واضح بگو که این پولو برای کجا و واسه چی خرج کردی؟ من چند بار بهتون گفتم که دوستم به پول نیاز داشت. یعنی دوستت به پول نیاز داشت و اون وقت تو جواهرات منو بردی فروختی؟ آره؟ با اینجور شکایتتون زیورالاتتون دوباره بر نمیگرده. انی خیلی پررو شدی. دیگه این کارات از تحمل من داره خارج میشه. تو اصلا میدونی که جلوی علی چقدر منو تحقیر کردی؟ آره؟ و حتی اون دختر که شاید تو دلش به ریش من داره میخنده فقط. اوه، حالا فهمیدم. شما از شکستتون ناراحتین، ولی این چیزا رو قبل از اینکه به حسنا تهمت میزدین خوب بهش فکر میکردین. انی دیگه کافیه. داری از حد میگذری. واضح به هم بگو اون پولو کجا خرج کردی دختر. اگه هم نمیگی ایرادی نداره، من خودم بالاخره میفهمم. ولی یادت باشه بعد اون دیگه فرصت بخشش رو اصلا نداری. فهمیدی؟ آره؟ این دیگه
دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. چی شده تمنا جون؟ ناراحت به نظر میرسی. اون زن خودشو چی فرض کرده؟ کدوم زن؟ همون عمه علی. باز اون چی کار کرده؟ به هم بگو تا حسابشو بذارم کف دستش. تو مگه چی کارش میتونی کنی؟ هر چی که تو بگی. من به خاطر تو جونمم میدم. ما گرفتن جون تو به چه درد من میخوره؟ اون تهیه کننده چرا هنوز نیومده؟ الان میاد دیگه، حتما تو راهه. بیلو، من این فیلمو میخوام. من میرم ببینم کیه. بفرمایین جناب تهیه کننده. اینم مشهورترین تهیه کننده ما. تونیه، اسمش تونیه. سلام خانم، من همه فیلم‌های شما رو دیدم. من از طرفداراتون هستم. شما خیلی خوشگلین. به نظرم دیگه در مورد کار حرف بزنیم. بشینید لطفاً. خب شما تا الان چند تا فیلم ساختین؟ منظورم اینه که کدوم فیلم ها رو ساختین؟ راستش بهتون چی بگم، انقدر فیلم ساختم که اسم یکیشو بگین. راستش این فیلم های هالیوودی رو میسازه. این حرفا رو بعدن هم میشه زد. فعلا این قرارداد امضا کنین تا بفرمایین. یه لحظه بیلو، اول باید داستان فیلم رو بشنوم، بعد بازیگراش، بعد قرارداد امضا. اونا رو بعدن بهتون میگه. اول این قرارداد امضا بکنین. بزن حرفمو بزنم بیلو. اول در موردشون تحقیق کنم، کارشون رو ببینم، بعدش قرارداد میخونم. بگم براتون چایی بیارن یا شربت؟ شربت بیارن ممنون میشم. حتما. ببخشید فرح، شربت بیار. من با حسن نباید اونجوری رفتار میکردم. ممکنه اون چیزی که من فکر میکنم اشتباه باشه. حسنا با اون آدم چرا به جایی داره؟ باید از حسنا بپرسم که اون کیه و باهاش چه نسبتی داره. آره، باید ازش بپرسم. اینجوری بهتره. برای چایی آوردم. ممنون. من باید با حرف بزنم. آها، راستی منم میخواستم با حرف بزنم. خب بگو. اول تو بگو، من میشنوم. نه خیر، اول شما بگو. خانوما مقدم ترن. علی، اول تو میخواستی حرف بزنی، خب بگو. اینجوری که با اول شما گفتن وقت هدر میره. باشه، پس من اول میگم. اون روز اون آدمی که اومد دم در کی بود؟ علی، تو اینجا نشستی، من همه ی خونه رو دنبالت دارم میگردم. چی شده عمه جان؟ با من کاری داشتی؟ یه جلسه داریم، اونم خیلی مهمه. رفتنت به جلسه لازمه.
باشه، چند دقیقه دیگه میریم. چند لحظه دیگه؟ فکر کنم همین جوریشم خیلی دیر کردیم. بریم دیگه. لباسمو که باید عوض کنه. بی خیال علی، همین جوریشم تو خیلی خوبی. هرچی بپوشی بهت میاد. اصلا نگران نباش. بدو که بریم. گرچه یه جلسه همیشگیه ولی خب خیلی مهمه. خیلی زیاد. باشه، بریم یالا، عجله کن. علی، میخواستم یه چیزی بگم. الان دیرم شده. علی، خیلی دیر شده. برگشتم حرف میزنیم. بیلو، اینجا که فکر نکنم کارمون بگیره. قیافه که نداری، حداقل خوب حرف بزن. تو فکر میکنی با خوب حرف زدن من اون راضی میشه؟ از اولم میدونستم تو یه اشتباهی میکنی. چه نیازی بود انقدر احمق بازی در بیاری؟ اون چطور باور کنه که تو یه احمق تهیه کننده ای؟ داداش، من همون چیزی رو گفتم که تو بهم گفته بودی. ای بابا، حالا نمیدونم دیگه باید چی کار کنم. داداش، یه چیزی رو بهم بگو بدونم. چرا میخوای تمنا خانومو فریب بدی؟ اون همسرته. میتونه هر فیلمی که بخواد بگیره. او یواشتر حرف بزن، یه وقت صداتو نشنوه. همه کارا رو خراب کردی. اصلا یه کاری کن قبل از اینکه بهت شک کنه. از اینجا برو بیرون، برو بیرون. ای بابا، شما دارین میرین؟ آره ایشون کار دارن، باید زودتر برن. باشه، ولی شربتتون رو میخوردین؟ نه خیر، دیرش شده. مگه نه آقای تونی؟ آره جلسه دارم، دیرم شده. آها، با کی؟ با کارگردان جلسه داره. بیلو، تو در مورد برنامه ایشون همه چی رو میدونی؟ بعدن در موردش با هم صحبت میکنیم. الان ایشون باید برن. بریم آقای تونی، اینم قراردادتون. بفرمایین. پس قطعا اینم میدونی که اون همه قراردادهای آینده‌تو لغو کرده، نه؟ من که فکر میکنم اون علی داره ازت انتقام میگیره، ولی نمیفهمم در واقع تو باید انتقام بگیری. اون تو رو نابود میکنه. تمنا، مگه چه جلسه که من اینجوری آوردیم؟ با آسم بخاری جلسه داریم در مورد بازیگرا. در مورد بازیگرا؟ فیلم تا نصف پیش رفته. الان بازیگرا چه مشکلی داره؟ مشکل هست دیگه. چه مشکلی؟ اون تمنای تو از کار کردن با فیلم ما صرف نظر کرده. معذرت میخوام ولی خیلی دختر بی‌ادبی، من خیلی باهاش صحبت کردم. دیگه نمیتونم کاری کنم. اما مگه چیزی شده؟ بی خیال علی، بعد این همه اتفاقات هنوزم ازم میپرسی که چی شده؟ من که خیلی تلاش کردم راضیش کنم، اما تو که میدونی خیلی دختر لجبازیه. پس الان چیکار کنیم؟ چیکار کنیم دیگه؟ واسه همین من باهات حرف میزنم. من که میخوام بازیگر نقش اول رو عوض کنم، چون که من با خبر شدم اون کار کردن تو فیلم ها رو ول کرده و هیچ جایی فعلا اصلا کار نمیکنه. اما چرا؟ واقعا برام سواله. اون که خیلی کارشو دوست داشت. خب ممکنه شوهرش بهش اجازه نده دیگه. اما عمه، من خیلی خوب میدونم بازیگری رویای تمناست. نگران نباشین، باهاش حرف میزنم. نه علی، به نظر من که نباید با اون حرف بزنی. منظورم اینه اون خودش منصرف شده. حالا تو چی کار میکنی؟ میری و التماسش میکنی؟ به نظر من که نباید باهاش صحبت کنی. در ضمن ما چرا اصلا باید انقدر نازشو بکشیم؟ مگه دیگه نمیشه بازیگر پیدا کرد؟ تو هم عجیبی واقعا. خیلی رو سرمون سوار شدیم. اون فراموش کرده که ما اونو به این مقام رسوندیم. ما. اما عمه جان، کافی علی، بس کن علی جان. هر چیزی یه حدی داره. تمنا از زندگیت بیرون رفته و اون وقت هنوزم اون گوشه کنار قلب تو برای اون گذاشتی؟
منظورم اینه که الان تو زندگیت حسناه. ببین حالا هر جوری که هست ولی به هر حال همسرته. با وجود همسر داشتن یه زن دیگه تو زندگیت باشه، فکر نکنم زندگی متأهلیت خیلی هم خوب پیش بره. دیگه حالا خودت بهتر میدونی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این ناهی داره با من بازی میکنه. اون نمیتونه منو اینجوری بیرون بندازه. من واسه این فیلم زحمت کشیدم، اما چی کار میتونم بکنم؟ آره، باید با علی حرف بزنم، اما آیا میتونم باهاش روبرو بشم؟ مینا، این واسه حق تو ادامه دادن این حرفت لازمه. اگه تو امروز با علی حرف نزنی، پس اینجوری ناهید برنده میشه و تو بازنده. بیلو، ماشین رو روشن کن. کجا باید بریم؟ باید علی رو ببینم. دیگه چرا میخوای علی رو ببینی؟ چرا؟ هرچی بهت میگم و انجام بده. اما چی؟ اگه نمیتونی ببری من خودم میتونم برم. نه خیر، خودم میبرمت. پس بریم. پس صبر کن من یه دقیقه این لباسم رو عوض کنم. زود میام. بیلو زود باش. کاری داشتی؟ راستش حسن، من اومدم ازت معذرت بخوام. من واسه دیشب خیلی شرمندم. به خاطر من علی و مامان خوب باهات رفتار نکردن. مشکلی نیست، براشون سوء تفاهم پیش اومده بود. یعنی تو منو بخشیدی؟ تو خیلی خوبی. به چی فکر میکنی؟ یه چیزی بپرسم؟ بپرس. قبل از اینکه زن داداشت باشم دوستتم مگه نه؟ این کجاش پرسیدن داره؟ معلومه. پس موضوع چیه که تو مجبور شدی اون کارو بکنی؟ که زیورالات عمه رو بفروشی. اینی تو میتونی به هم بگی، من کمکت میکنم. حسن، اونجوری که فکر میکنی چیز خاصی نیست. خب راستش دوستم به پول نیاز داشت. من از مامان پول خواستم اما اون جواب منفی داد. مجبور شدم اون کار انجام بدم. کدوم دوستت؟ تو چرا مثل مامان ازم بازجویی میکنی؟ یه دوست دیگه. تازه این قضیه تموم شد. الان حرف زدن راجبش فایده ای نداره. آره. نکنه اینی یه چیزی رو پنهون میکنه. این همه پولو چی کار کرده؟ برای کی میخواسته؟ یه چیزی هست. به چی داری فکر میکنی؟ هیچی. من میدونم تو داری در مورد تمنا فکر میکنی. نه، میدونم که تو تمنا رو خیلی دوست داشتی، خیلی بهش محبت داشتی،
من خیلی برات ناراحتم. نمیتونم هم برات کاری کنم علی. عمه اگه شما نبودین من چطوری به خودم می اومدم؟ ممنونم. اوه عزیزم، من دوستت دارم. این عمت همیشه کنارت هست. سلام راضیه. امروز؟ آره درسته. پس یه کاری میکنیم، امشب شام رو مهمون من باش. راستی راضیه، نبیل رو حتما با خودت بیار. خوبه. میبینمت عزیزم، دوستت دارم. منتظرت هستم. خدافظ. کی بود؟ دوستم راضیه بود. امشب خونه ما میاد واسه شام. اون میخواد واسه پسرش نبیل انی رو خواستگاری کنه. این که خبر خوبیه. علی یه کاری کن. تو جلسه یاسم بخاری شرکت کن. منو برسون خونه برم واسه شام و غذا و اینا رو بتونم حاضر کنم. همچنین من هنوز با انی هم در این مورد حرف نزدم. امیدوارم که تو ناراحت نشده باشی. این چه حرفیه میزنیدم بجا؟ شما برای من این همه کار انجام دادی، بعد من نتونم برای شما این کار انجام بدم؟ اصلا شما نگران نباشی، من حواسم به همه چی هست. خیلی ممنونم ازت. قربونت برم عزیزم. امیدوارم همه چیز خوب پیش بره. الو داداش، سلام، شما خوبی؟ علیک السلام. من حالم خوبه. تو قولت یادت هست مگه نه؟ چه قولی؟ امروز قول داده بودی که همدیگه رو ببینیم دیگه. اما داداش، اما و اگر نداریم حسنا. من هر طوری شده باید ببینمت. باشه، بگید کجا بیام. ببین بیا این کافی شاپ سر فلکه، اونجا میبینمت. اما داداش من تو خونه به هیچ کس چیزی نگفتم. خب الان میتونی بگی. اگه نگفتی هم ایرادی نداره. زود برمیگردی خونه، قول میدم. باشه درسته، من میام. خوبه، منم منتظرتم. باشه میبینمت. خداحافظ. چی کار کنم؟ به علی زنگ بزنم؟ اما اگه مخالفت کرد چی؟ نه، زود برمیگردم. حتی کسی با خبرم نمیشه. خوب شد اینجا پیداتون کردم. لطفاً بشین. من نیومدم بشینم. علی، من فکرشم نمی کردم بتونی همچین کاریو بکنی. ببینم چی میخوای بگی؟ خیلی خوب میدونی که من چی میخوام بگم. نه، من نمیدونم و نفهمیدم چی میخوای بگی. بس کن علی. تو منو ترک کرده بودی، نه من تو رو. پس انتقام چه کاریو داری ازم میگیری؟ انتقام؟ آخه چه انتقامی؟ علی، شماها منو از همه فیلماتون بیرون کردین. حتی به کمپانیای دیگه هم گفتین که با من قرارداد نبندن. نه تمنا، نه. من اینجوری فهمیدم که بعد از ازدواجت بازیگری رو رها کردی. اینجوری فهمیدی یا اینجوری بهت گفتن؟ اما یه چیزی رو به یاد داشته باش علی. من بدون کمپانی شما هم میتونم خودم رو بالا بکشم، ولی دارم میبینم که شما سر راه هم مانع ایجاد میکنی. تمنا، ببینم حالت خوبه؟ چی شد؟ تمنا جون،
تمنا از کار کردن با فیلم ما صرف نظر کرده، چون که من با خبر شدم اون کار کردن تو فیلم ها رو ول کرده و هیچ جایی فعلا کار نمیکنه. خب ممکنه شوهرش بهش اجازه نده. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه، توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. حسنا جون، کجا داری میری؟ بیرون یه کاری دارم. چه کاری؟ از بازار باید یه چیزی بخرم. بازار؟ پس منم باهات میام. تو برای چی میخوای بیای؟ من زودی میرم و برمیگردم. دفعه بعد میتونیم با هم بریم. باشه درسته. اوه درس مگه علی پرسید چی؟ همینو بگو که تا بازار رفته. خیلی برات خوشحالم حسنا. چرا؟ چون دوستم دوباره داره به زندگی عادیش ادامه میده. زود برمیگردم. ولی من فکرشم نمی کردم تو بتونی همچین کاریو کنی. تو منو ترک کردی، نه من تو رو. ولی شماها منو از همه فیلماتون بیرون کردین. حتی به کمپانیای دیگه هم گفتین که با من قرارداد نبندن. الو؟ الو رافی، حالت چطوره؟ من کاملا خوبم، شما چطورین؟ خوبم. به من بگو ببینم کارمو انجام دادی یا نه؟ آره انجام شد. من به تمنا زنگ زدم. که اینطور؟ خب اون چی گفت؟ همونی که شما میخواستید دیگه. اون خودش از بازی تو فیلمتون منصرف شد. تو مطمئنی که همچین کاری رو میکنه ها؟ مطمئنم. شما که میدونین اون چقدر لجبازه. به خاطر همین لجبازیش علی رو از دست داد. همین نقطه ضعفشه که به نفع ماست دیگه. خوبه آفرین. راستی نکنه اون دختر بره دیدن علی و همه چی رو بخواد بهش بگه ها؟ فکر نمی کنم. من اینقدر تمنا رو عصبانی کردم که اگه پیش علی هم بره احتمالاً اینقدر با هم دعوا میکنن که علی خودشونو از فیلمش میندازه بیرون. آفرین خوبه. دستت در نکنه پسرم. آفرین. پس عصر هم دیگر رو میبینیم. باشه؟ مواظب خودت باش. خداحافظ. باشه. شما هم همینطور. آفرین پسرم. نمیدونم یهو چی شد. حالم بد شد و سرم گیج رفت. نفهمیدم چی شد اصلا. من میتونم درکتون کنم تمنا جون. شما خیلی کار میکنین ولی هیچی نمیخورین. آب میوه بگیرم براتون؟ نه مرسی.
من که میدونم با دیدن اون پسر علی سرت گیج رفت. بیلو، بله. تو آدم خوبی هستی، چون که بهم اعتماد کردی. این چه حرفیه که میزنین؟ من بهتون کاملا اعتماد دارم. شما دارین گریه میکنین؟ نه. من میتونم غمتون رو بفهمم، ولی اصلا نگران نباشین. من همیشه پیشتون هستم. مامان جون، چطور امروز زود برگشتین؟ راستش انی، امشب یه سری مهمون میاد خونمون. چه مهمونی؟ اون دوستم راضیه که هست. اون با پسرش میان که تو رو ببینن. منو؟ مامان، من چند بار بهتون بگم من نمیخوام ازدواج کنم. مشکل چیه انی؟ میتونم دلیل این مخالفت تو بدونم؟ مامان، من وسیله نیستم که یکی بیاد منو ببینه و انتخاب کنه. من یه آدم زنده‌ام. قبل از ازدواج حداقل باید طرف مقابلم رو بشناسم. خب من واسه همین اونا رو خونمون دعوت کردم دیگه، که تو اون پسر رو ببینی و ببین دخترم، نبیل یه پسر فهمیده، تحصیل کرده و خیلی هم جذابه. حالا تو اونو ببین، باهاش حرف بزن، حتما به تفاهم میرسید انی. مامان، ببین انی جان، دیگه خیلی آزادی داشتی. تو با رضایت خودت هم یکی رو پیدا کردی، ولی چی به دست آوردی؟ حالا هرچی بهت میگم و همونو انجام میدی. ببین دخترم، من مادرتم، تو رو دوستت دارم. هیچ وقت تصمیم اشتباهی در موردت نمیگیرم. بهم اعتماد کن. میدونم. آفرین عزیزم. حالا برو یه لباس خیلی خوب انتخاب کن و حاضر شو. این حسنا دیده نمیشه. گفت که میره بیرون. بیرون؟ چه بیرونی؟ میگفت که تا بازار میره. نکنه او دیدن عبدالقادر رفته باشه. من باید به علی خبر بدم. چی شده؟ چیزی نیست. تو هم برو دیگه لباستو انتخاب کن و خیلی خوب حاضر شو. باشه عزیز دلم، برو. راستی موقعی رفتنم به کرم یه سر بزن، بهش بگو که شامو خیلی خوب حاضر کنه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بله همه جا. الو علی، تو الان کجایی؟ الان از دفتر اومدم بیرون. تو میدونی که حسنا بیرون رفته؟ حسنا کجا رفته؟ همینو من هم نمیدونم، ولی علی باید حسنا رو زیر نظر داشته باشی. نمیدونم چرا به دلم افتاده که حسنا حتما دیدن اون آدمه رفته. وقتی نه به ما چیزی گفته نه به تو، من فکر کردم تو میدونی، اما تو هم که نمیدونستی. ولی ممکنه کجا رفته باشه همه؟ به نظرم این بازار نزدیک خونه رفته باشه.
تو یه کاری کن، به راننده زنگ بزن. حتما با اونه. اون بهت آدرس رو میده. الو، تو کجایی؟ خانم کجاست؟ کجا؟ نمیدونم چرا به دلم افتاده که حسنا حتما دیدن اون یارو رفته. به نظرم این بازار نزدیک خونه رفته باشه. بیا بشین. بشین. خب داداش، دلیل این ملاقات چیه؟ ببین حسنا، من قبلنم بهت گفتم که آدرس مینا رو به هم بگو لطفا. داداشون الان ازدواج کرده. من هیچ چی نمیدونم. من فقط اینو میدونم، اونی که جلوی راهم سد بشه رو زنده نمیذارم. چرا قبول نداری که اون از اول مال شما نبود؟ به زور که نمیشه خودتو تو دل کسی جا کنی. من این چیز عالم نیست. من فقط اینو میدونم که اگه اون مال من نشد، مال هیچ کس دیگه هم نیست. شما چی فکر میکنین؟ اینجوری اون مال شما میشه؟ تو فقط آدرس مینا رو بگو. داداش من آدرسشو نمیتونم بهت بگم. ببین تو مثل خواهر کوچیک کمی، میدونی؟ بهم بگو دیگه. تو اینجا چی کار میکنی؟ علی من فقط میتونم بپرسم این آدم کیه؟ ببین داداش، حرف منو بشنو. خب ساکت. تو ساکت باش. بیا بریم. علی به حرفم گوش بده. یه لحظه گوش بده به حرفم. صبر کن.
برای خودت نگرفتی؟ نه خیر. چرا؟ خب شما نگفتین. این چه حرفیه میزنی بیلو؟ من هیچ وقت از چیزی منعت نکردم. تو عضوی از خانوادمی، هرچی بخوای میتونی استفاده کنی. نیازی نیست از کسی بپرسی. واقعا؟ خیلی ممنونم. فقط هیچ وقت تلاش نکن فریبم بدی. من از فریب خوشم نمیاد. این چه حرفیه که میزنین؟ بیلو و فریب دادن اصلاً. الو فرح. خب چی شده؟ عمه بیهوش شده؟ حالش خوب نیست؟ باشه ما میایم. آره من به آمبولانس زنگ میزنم، میایم. باشه. مامان چی شده؟ فرح زنگ زده بود میگفت که عمه بیهوش شده. خب زود باش ماشین روشن کن. میریم شما نگران نباشین، عمه خوب میشه. زود باش بیلو. علی لطفاً به حرفم گوش بده. تو ظرفیت شنیدن هیچ حرفی رو برام نذاشتی. اما بدون شنیدن حرفام چطور میتونی قضاوتم کنی؟ مگه چه حرفی داری که از خودت دفاع کنی آن؟ چه حرفی داری که بزنی؟ بگو، جواب بده. تو همیشه منو فریب دادی، فریبم دادی. چرا با من این کارو میکنی؟ دیگه چقدر میخوای فریبم بدی؟ من هیچ وقت فریبت ندادم. کافیه حسنا، من امروز تصمیم خودم رو میگیرم. چه تصمیمی؟ بریم داخل. نه خیلی من داخل نمیرم. هر حرفی میگی همینجا بگو. الان میفهمی. من گفتم بریم داخل. علی نه، نیازی نیست جلوی همه آبروریزی بکنی. ما تنهایی میتونیم بشینیم حرف بزنیم. چرا؟ میترسی که این نقاب خوشگل از صورتت برداشته بشه ها؟ بگو. علی لطفا یه بار به حرفم گوش بده. من همه واقعیت رو بهت میگم. اصلا نمیخوام هیچی ازت بشنوم. حرف منو یه بار بشنو. بریم داخل و عمه باهات حرف میزنه. من چقدر دیوونه بودم. با عزیزان به خاطر تو جنگیدم. با تو چی کار کردی؟ ولی من هیچ کاری نکردم. اون فقط داداشمه. به حرفم گوش کن لطفا. بس کن حسنا، کافیه دیگه. نمیخوام دیگه یک کلمه هم بشنوم. فهمیدی؟ علی لطفا به حرفم گوش کن. یه بار به حرفم گوش کن. علی چی کار میکنی؟ دستمو ول کن. علی اینجا چه خبره؟ عمه شما درست میگفتین. آخ با شما بود. حسنا با اون آدم تو کافه نشسته بود. من که از اول بهت گفته بودم. گفتم این دختر خوبی نیست. عمه اون غریبه نیست، اون داداشمه، پسرعمومه. آها، اگه اون طرف پسرم بوده پس تو حتما میدونی که اون بهم شلیک کرده بود؟ چرا نباید بدونه؟ علی من بهت گفته بودم. این با همون آدم همدست شده و تمنا رو از زندگیت بیرون کرده. چرا؟ چون فقط واسه این که بتونه با تو ازدواج کنه. همه شما چی دارین میگی؟ علی من هیچ کاری نکردم. علی من با گوشای خودم شنیدم روز عروسیتون اونی که تو ماشینت مواد مخدر جا گذاشته بود عمت بود. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.